برای اولین بار توی یوتیوب فارسی میخوام یه کار اشتباه رو آموزش بدم، ولی خب بعضی اوقات چاره نیست، باید به همون کار اشتباه رو هم قانع باشیم و انجامش بدیم. حالا این کار اشتباه امروز چیه؟ میخوام توپی 36 پره رو به توقه و دایره 32 پره بندازم. نمیشه. چرا نمیشه؟ خیلی هم ساده است. فقط و فقط یه قلق و نکته ریز داره دوستان. تمامی توپی های 36 پره به توقه های اونه که ضریب 4 هستن میخوره. یعنی آقا توقت 28 پره باشه بازم میتونی به این بندازی توپی 36 پره. خب به هر حال بعضی اوقات هست مثل این دوست عزیزمون که خیلی دوست داشت که توپی هاش رو ارتقا بده، برای سفر با دوچرخه نیاز داشت که توپی های رده بالاتر روی دوچرخش بشه که کمتر دچار داستان بشه. ولی خب از اونجایی که توقه ها 32 پره بود، توپی 32 پره یه تایم داخل بازار ما شوره طلا گیر نمیاد دیگه، مجبور شدم توپی 36 پره براش بندازم که یه نکته خیلی ساده داره. تا پایان این ویدیو همراه هم باش، تمام نکته هاشو با تمامی قلق ها بهت بگم که اگه یه روزی موندی بتونی توقه و توپی خودت عوض کنی. حالا چه میخواد توقعت ترکیده باشه، تصریفی باشه، چه اینکه نه میخواد توپی تو ارتقا بدی یا هر اتفاق دیگه. پس تا پایان همراه ما باش. شما همونطور که دارید اینجا میبینید توپی عقب و جلو توی پره‌بندی هیچ تأثیری ندارن، هیچ تفاوتی با هم دیگه ندارن. پس اینکه یه سری دوستان میان کامنت میزنن میگن آقا تو رو خدا توپی عقب رو به ما آموزش بده، توپی جلو رو آموزش بده، هیچ فرقی توی پره‌بندی هاشون نیست. من اولین آنباکسش کنم که یه قسمتی رو به شما نشون بدم. این الان توپی جلو. دقت کنید دوستان، شما وقتی میخواد توقه و توپیتون رو خدمتتون عرض که تعویض بکنید، اول باید سیمپرا رو باز کنید. خب سیمپرا رو باز کنید باید چیکار کنید؟ طبیعتا روی توقه جلوتون اگر دیسک سواره، مثل اینجا که دیسک سنتر لاک هست، باید دیسک رو در بیارید و توپی خام باشه. اگر توقه عقبه که باید خودروی عقب رو کامل در بیارید و اگرم دیسک داره باید دیسک عقب رو هم کامل در بیارید که دسترسی به تمامی سیمپرا رو شما داشته باشید، بتونید تمامی سیمپرا رو در بیارید و روی توپی جدید بذارید. باز کردن خودرو رو که قبلا براتون گذاشتم لینکش این بالا. باز کردن دیسک هم که دیگه واقعا کاری نداره، خودتون میدونم تا الان استاد دوچرخه خودتون شدید. واسه اینم یه کلیپ قبلا ساختم، ولی باز هم اون کلیپ 20 پره بود که الان میخوام روی توپی های 36 پره بهتون آموزش بدم. خب دوستان، قدم اول اینه که هر چیزی که به توپی وصل هست رو جدا کنید. چیه وصله؟ دقیقاً سیمپراشه. خب به خاطر اینکه سیمپرا رو جدا کنی، در درجه اول باید از ترمزا شروع کنی، بعد لاستیک و تیوب رو در بیاری و سیمپراها رو یکی یکی با چاپره باز میکنیم و جدا میکنیم که دایره و توقه و سیمپرا خام بشن که بتونیم توپی جدید رو اضافه بکنیم. خب دوستان، همونطور که دارید اینجا میبینید ما کل سیمپره ها رو باز کردیم، توپی رو از دایره کامل جدا کردیم، سیمپره ها کاملا جدا شدن و توپی به عبارتی لخت شد و آماده تعویض کردنه. شما موقعی که میخوای بری آقا توپی رو تعویض کنی، به چند تا نکته باید حواست باشه. یکی اینکه دوچرخه ترمز دیسکی یا لقمه‌ای، یا اینکه دوچرخه چند پره است اصطلاحاً. الان شما این قسمتی که دارید اینجا میبینید، این دایره توقه 32 پره است و از اونجا که ما گیرمون نیومد حقیقتش توپی 32 پره، مجبور شدیم که توپی 36 پره براش بندازیم. 36 پره دقیقاً به تعداد این سوراخ هاست. توی 32 پره ها دقیقاً شما نصفش بکنید دیگه. 16 تا سوراخ این سمت داره، 16 تا سوراخ این سمت، جمعا میشه 32 پره. توی 36 پره 18 تا سوراخ این سمت داره و 18 تا هم اینور، جمعا میشه 36 تا پره. دوستان یه چیزایی که خیلی براتون حائز اهمیته اینه که بارها تو کلیپ‌های سرویس نگهداری توپیا گفتم توپیا به شدت حساسن و کل عملکرد شما فشار مستقیم داره روی توپی تاثیر میذاره. پس اگه یه توپیتون خرابه، خب زیاد سعی نکنید که تعمیرش بکنید. بعضی اوقات تعمیر کردن جواب 50% اوقات یه دفعه میگه دیر داری به دادش رسیدی، مجبوری کل توپی رو تعویض بکنی که از تعویض توپیت هم به هیچ عنوان نترس، حتی خودت هم میتونی به راحت ترین شکل ممکن تعویضش بکنی. حالا ما اینجا یه مسئله رو میخوام بهتون نشون بدم. توپی هایی که 36 پره است، خب من الان میخوام به توپی 32 پره یا 28 پره خدمتتون عرض که بندازم. حالا برای این من باید 2 تا از این سوراخ‌های این سمت و 2 تا از سوراخ‌های این سمت رو باید ندید بگیرم. حالا اگه توقه 28 پره بود چی؟ اینجا هم 2 تا علامت دیگه میذاشتم
و 4 تا سوراخ رو ندید میگرفتم. حالا این علامتایی که دقت کردید من اینجا با غلطگیر گذاشتم. من این 2 تا سوراخ رو ندید میگیرم و دقیقاً مثل همون روال قبلی که براتون توضیح دادم خاطرتون باشه، یه بار کلیپش براتون گذاشتم، تمامی سیمپره ها رو یکی از این سمت و یکی از این سمت رد میکنم و اول یه قسمت رو ببندید، دوم یه قسمت رو. این از خور توپی. خب اون بحث توپی بود. حالا بحث دایره طوقش. قدم اول سوراخ‌های طوقه رو نگاه کنید، ببینید که کدوم سوراخ به سمت چپه و کدوم سوراخ به سمت راسته. حالا شاید تو این ویدیو زیاد دقت نکنید، ولی روی همین الان طوقتون رو نگاه بکنید، طوقه دوچرخه خودتون رو، و کاملا متوجه حرف من میشه که یکی از سوراخ‌ها بالای خط، یکی از سوراخ‌ها زیر خط، یکی بالا یکی پایین. دقیقاً. حالا ما میرسیم سراغ پره‌بندی‌های توپی. دوستان، توپی عقب با توپی جلو هیچ فرقی نداره. مدام کامنت نذارید که آقا توپی عقب و فلان کارشو میخوام بکنم، توپی جلو رو فلان کارشو. ببینید هیچ تفاوتی نداره، حتی توی مکانیزم توپی و بولبورینگ هم هیچ تفاوتی نداره. پس اینقدر واسه خودتون سخت نگیرید. فقط و فقط این قسمت یه دونه هرزگرد بهش اضافه شده. من میام الان برای اینکه ساده‌تر باشه راحت‌تر متوجه بشید، روی توپی جلو براتون الان پره‌بندی انجام میدم، ولی گفتم با توپی عقب هم هیچ تفاوتی نداره. قدم اول اینه که شما سیم پره ها رو از بیرون به سمت داخل رد کنید. دوستان 1000 بار گفتم یکی در میون. شما یه تعدادی سیم پره رو برمی دارید، دقیقاً اینجا یه دونه رو انتخاب میکنی و یکی در میون سیم پره اضافه میکنی. اونجایی که من الان ببینید، اونجایی که غلطی گرفتم و شما ندید ببینیدش. شما فرض کنید الان طوقه 36 پره است. خب این واسه دوستانی هست که مجبورن یه همچی کاری بکنن. دارم این تفنده فقط بهتون آموزش میدم که دستتون تو پوست گردون نمونه. خب دوستان قطع کرده باشید، ما اینجا 2 تا از سوراخ‌ها رو کامل ندید گرفتیم. بقیه سوراخ‌ها همه یکی در میون سیم پره از این سمت رفت و از اون طرف خارج شد. ما شروع میکنیم به وصل کردنش. خب اونجایی که طوقه به سمت راست گرایش داره ما وصلش میکنیم. دقت کنید اینجا موقع این شکلی نچرخه و بخواید برعکس نصب کنید. تا یعنی من اگه الان این سیم پره بعدی رو اینوری نصب کنم، اون توپی دیگه رفت اون سمتی. من اگر قراره که اینوری نصبش بکنم، پس باید سیم پره این سمتی رو نصب کنم. 1 و 2 3. ببینید 1 2 3 3 تا فضای خالی میذاری برای سیم پره های دیگه، بعدی رو میبندی. حواست باشه که سوراخ والف رو اشتباهی نبندی. دقت کنید اینجا رو. اینجا ما الان 1 و 2 3 سوراخ والف رو اشتباه نگیرید دوستان. خب بعدی 1 و 2 3 تون تون میشمارید میرید جلو. ما اینجا دقیقا 3 تا بین هر سیم پره 3 تا فضای خالی هست. خب کامل پره بندی کردیم. تو دقیقا طوقه رو برمیگردونید، یه تعدادی سیم پره برمیدارید و حالا این سمت سیم پره رو عبور میدید. ما میایم یکی از سیم پره ها رو به عنوان سیم پره مبنا انتخاب میکنیم و میچرخونیم. تفاوتی نداره به سمت چپ یا به سمت راست. خب الان این قسمتی که شما اینجا دارید میبینید، این قسمت حالت ایکسی، دقت کنید دوستان، حالت ایکسی هر دوتا رو قطع کردن. خب از همینجا میشماریم 1 و 2 3 و 4 و 5 و 6 و 7 و 8 و 9 و 10. این میاد وصل میشه روی سوراخ بین این دوتا.
خب الان من این روش رو وصل کنم دوستان، درسته؟ طبیعتا خیر درست نیست. دقت کنید اینجا سه تا رو قطع میکنه. یکی اینه ابتداش داره اینجا رو قطع میکنه، بعد اینو داره ایکسی رد میکنه، بعد اینو. شما روی سیم پره سومی که داشته رد میکرده این رو باید از زیر این عبور بدید دوستان که بتونن به همدیگه فشار بیارن و تنشه جلوگیری کنن، کمتر سیم پراتون شل بشه. به همین سادگی میره سراغ سیم پره بعدی. خب دوستان به این نکته دقت کنید. الان ما تمامی سیم پره های این سمت 18 تا سیم پره رو ما بستیم. بین هر کدوم از سیم پره یه دونه فضای خالی وجود داره و نکته که اینجا باید دقت کنید واسه دوستانی که میخوان توپی های تعداد پایین رو به دایره های تربال تبا خورونن یا نامتمایز باشه، کاملا اینجا دقت کنید دوستان. یکی از این سوراخ ها فاصله داشته. دوستان یه مسئله که خیلی مهمه من اینجا باید بهتون بگم، تعداد سوراخ‌های توپی باید بیشتر از دایره باشه. شما نیایید یه دفعه دایره 36 سوراخ رو بخواید به توپی 28 سوراخ بندازید، چون اینجوری فاصله بین سیم پره‌ها زیاد میشه و طوقتون مدام تاب میفته. بالاخره وقتی که یه طوقه‌ای رو 36 سوراخ میذارن قطعاً اون مهندسی شده برای تک تک اون سیم پرها. شما اگه بیاد برای یه طوقه 4 تا سیم پرهاشو حذف کنید 28 سوراخ رو بندازید روی مثلا 32 سوراخ، قطعا مدام مشکل تاب رو خواهید داشت. این کار فقط و فقط واسه دوستانی که تعداد سوراخ‌های توپی بیشتر از سوراخ‌های طوقه باید باشه. حالا میریم سراغ این سمت. برای این سمت شما ابتدای کار باید سیم پره ها رو از سمت بالا وارد بکنید. دوستان حالا یه نکته خیلی خیلی مهم رو میخوام بهتون بگم که بیشتر توی دوچرخه‌های برند این نکته، این قانون داره رعایت میشه. توی دوچرخه‌های 3 تا 100 تومانی که داره از سمت چین میاد یا متأسفانه طوقه‌ای که داره داخل بازار ایران پره‌بندی میشه، هیچ کدوم این نکته رو رعایت نمیکنن. به خاطر همین سیم پرهاش مدام شل میشه و تنش پذیری ندارن به اون صورت. یه نکته که هست اینه که شما موقعی که الان میخوای این سیم پره رو بندازی، خب برادرم من الان این سیم پره رو به هر جا بندازم میخوره. خب این سیم پره باید کجا بیفته؟ یکی از سیم پره ها رو ما برمی‌داریم به قسمت مخالف میندازیم به صورت مبنا. با کمک این سیم پره میتونیم کامل جاشو مشخص کنیم. دقت کنید دوستان، این سیم پره و این سیم پره، این دوتا دارن همدیگر رو قطع میکنن. ما این دوتا رو به عنوان مبنا میگیریم. حالا یه سوال، من میتونم اینو اینوری بذارم خب، یا اینکه نه میتونم که مثلا با بغلیش این رو بیارم این سمت با بغلیش بذارم. این قانونیه که داخل بازار ایران رعایت نمیشه. شما دقت کنید ما اینجا سیم پره هایی که به سمت داخل میاد دوستان، اینجا سیم پره هایی که داره به سمت داخل میاد از اون طرف اومده رفته به این طرف. خب من توی ویدیو قبلی هم توضیح دادم. حالا سیم پره بعدی نباید خلاف جهتش باشه. اون سیم پره که از این طرف رفته به سمت داخل و روبروی این قرار گرفته، این سیم پره نباید به این سمت بشه، میاد رو بغلیش قرار میگیره. خب یعنی اگر دوستانی که این اشتباه رو مدام دارن تکرار میکنن، درسته تاپگیری دوچرخه میشه ولی خب اون اصول جهانیش رو رعایت نکردن و مدام متأسفانه دوچرخه‌شون تاپ میفته. الان من اینو میذارم کنار خب این شکلی نمیذارمش. دقت کنید این سیم پره از اینجا رفته و به داخل رفته خب و به این سمت رفته، ولی اون سیم پره که از داخل اومده به این سمت رفته. این اشتباهه. پس من باید اینو بذارم کنار، با سیم پره بعدی شروع کنم. این شکلی روبروی همدیگه کاملا باید همجهت باشن، نه مخالف جهت همدیگه.
حالا شما موقعی که میخوای اینو بندازی، من اینو به کدوم سوراخ بندازم؟ به کدوم میخوره؟ من الان به 4 تا سوراخ میتونم اینو بندازم، به کدوم میخوره؟ خب من اینو میذارم اینجا دقیقاً مثل روبرویی. خب زاویه بین 10 سوراخ میچرخونم، این میاد اینجا. خب میچرخونم، این میاد اینجا. این الان دقیقاً ایدئال تر نشه. این دوتا سوراخ کاملا درستن. خب پس من میام چیکار میکنم؟ اینو میندازم داخل این سوراخ. هیچ سختی نداره. دوستان واقعا ویدیو درست کردن سخته و ادیت کردنش از اون سخت‌تر. اینکه تایم بذاری و تمامی نکات رو بگی واقعا سخته. تنها کاری که از دست شما برمیاد واقعا یه لایک کردن و یه کامنت واسه انرژی دادن. واقعا فکر نمی کنم که زحمت زیادی داشته باشه که به ما قوت قلب بدید بابت تولید ویدیوهای بهتر بعدی. چون من اینجا واقعا دارم تمامی نکته های ریز و درشت رو میگم. دوستانی که اقصا نقاط دنیا هستن بتونن خودشون استاد دوچرخه خودشون بشن و کمتر هزینه کنن. حالا دقیقا ما اینجا رو انداختیم، شروع میکنیم تمامی این سیمپر رو مثل اون سیمپر رو 3 تا در میون رد میکنیم. 1 و 2 3 رو بعدی وصلش میکنیم. خب دوستان همونطور که الان دارید اینجا میبینید ما سیمپره این ور هم بستیم. دقت کنید دوستان اونجایی که لاک غلط گیر زده بودم کاملا خالیه. اینش دوستانی که 36 رو دارن به 36 میندازن خب هیچ تفاوتی نداره. دوستانی که خیلی کامنت گذاشته بود توی ویدیو قبلی که خواهش میکنم 29 رو بذار 27 و نیم رو بذار. دوستان این توقع 28 هیچ تفاوتی با 29 نداره، هیچ تفاوتی با 26 نداره. اونایی که 36 پرن دقیقاً مکانیزمشون همینه، اونایی که 28 پرن بازم مکانیزمشون همینه و یه تعداد کمتری پرا دارن استفاده میکنن. فقط یه چیزی که من اینجا جا داره واقعا بهش بگم اینه که اینجا من الان دارم مبنا رو بر 10 سوراخ دارم میذارم. خب مبنا رو دارم برای 10 سوراخ میذارم، یعنی دقیقاً این قسمت 1 و 2 3 و 4 و 5 و 6 و 7 و 8 و 9 و این میاد روی دهمی وای میسه. حالا این اصلا کدوم چرا من از این شمردم؟ اینجا رو دقت کنید دوستان، این دوتایی که کنار همدیگه رد شدن اینجا همدیگه رو قطع کردن و به حالت ایکسی در اومدن. دقیقاً من از این شروع میکنم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و این میفته روی سوراخ دهمی. حالا ما بعضی اوقات روی دوچرخه‌های پایین رده داریم که حتی 13 سوراخ هم میبندن. خب اون به خاطر اینکه طول سیمپراشون استاندارد نیست و سیمپرهای بلندتری انداختن، حالا یا سیمپرهای خودش گیرش نیومده یا هر دلیل دیگه اینو میان اینجا میندازن با فاصله 13 سوراخ سیمپرها رو میبندن. خب که اونم میتونه متاسفانه درست نیست، اصولیش 10 سوراخه که اکثرا میبندنش. حالا میریم این سمت رو میبندیم. حالا یه نکته دیگه هم که باید بهتون بگم، توی قبلیش بهتون گفتم این الان اینجا وصلش کنم درسته؟ خیر، اشتباهه. یه قطعی، 2 تا قطعی و این سومی، این باید بیاد از روی سیمپره، از روی تقاطع بعدی باید بیاد رد بشه، یعنی دقیقاً از روش. دقت کنید اینجا چسبیدن به همدیگه و همدیگه رو تحت فشار میذارن که سیمپرها شل نشن، تنشا رو رد کنن خب و فشار کمتری به سرپر. اینجا سومیش رو کامل میاد قطع میکنه. خب شما اگه این کار نکنید دوستان سیمپراتون مدام شل میشه. چرا؟ چون اون تنشه که اتفاق میفته سیمپر این فنر عمل میکنه و سرپره رو شل میکنه، ولی این وقتی که این قسمت داره به همدیگه فشار میاره اون تنش رو عبور میدن از همدیگه و تنش به سرپره نمیرسه و در نهایت سرپره شل نمیشه. این خیلی نکته مهمیه. خب دوستان من الان میخوام سیمپرهای این سمت عبور بدم. خیلی حواستون باشه که سیمپرها رو که دارید عبور میدید توی مثلث کوچیک اون سمت نیفته که نمیتونید دیگه خارجش کنید. سیمپرها رو کمی کج کنید و از مثلث‌های بزرگ عبورش بدید که بعداً بتونید کجش کنید. دقیقاً به این صورت در بیاد. حالا خودتون قلقش دستتون میاد. من همه رو عبور میدم بهتون نشون میدم.
میکنیم بعد از این جنبه مخالفش که بستیم همه رو با فاصله 3 تا 3 تا دقیقا مثل بقیه میبندیم. نگاه کنید اینجا بسته شده 1 و 2 3. این میاد دوباره روی این قرار میگیره. همینجوری ببندید تا انتها. اگه میبینید من یه ذره الان عجله دارم کار میکنم به خاطر این بچه است نمیذاره من کار کنم، همش شلوار من میره بالا. دنیاست. دوباره داره از شلوار من میره بالا. خب دوستان ما الان تمامی 36 تا پره رو ما بستیم. حالا چیکار کنیم برای اینکه تاب کمتری توی طوقه بیفته؟ تمامی سرپره ها رو میایم تا آخرین دونه رزوه سفتش میکنیم. دقت کنید شله شله با دست هم سفت میشه تا آخرین دونه رزوه. هیچ کاری نداره دوستان. نکنید الان اینا خودشون بستن، تازه اینا رو باید یه ذره شل کنن. تا آخرین دونه رزوه که سفتش کردی، حالا چرا؟ چون اگه شروع کنی از یه سمتی زیادی صفر کنی و یه سمتی شل بمونه، یک تاب وحشتناکی میفته خالش و یه زحمت تابگیری داری. و اینکه اگر زیادی دیگه بیش از حد دیگه این دامن صفر بشه، اینجا صفر بشه، اینجا صفر بشه، این دو طرف شل بشن، طوقه یه حالت خربزه‌ای و بیضی پیدا میکنه و به اصطلاح بهش میگه کله زدن. سعی کنید همه رو با هم دیگه صفر کنید. من اینجا رو تا سر سرپره میچرخونم، بعد شروع میکنم از سر سروالف. خب یعنی دقیقا از این قسمت، این سوراخه که والف ازش عبور میکنه، از این قسمت علامت میزنم، همه رو یه دور صفر میکنم تا جایی که همه با هم دیگه صفر بشن. اینجوری که وقتی میادش رو دستگاه تابگیری کمترین تاب رو داره و خلاص کمترین زحمت رو برای شما داره. دوستان از به این آچار میگن آچار پره. همه مدلش داخل بازار هست. اونا که یه دونه آچار دارن یا اینکه نه، این چند مدل مهره و سرپره رو جواب میده. این الان برنده تاپکشه، خدا یکی از برنده خوبی که اصلا رد نمیکنه. خواستید آچار پره بخرید حتما یه دونه برندش رو بخرید که شوخی کردن با سرپره اصلا جایز و اگه سرپرهتون رد کنه خیلی اذیتتون میکنه داخل مسیر. حالا میریم چیکار میکنیم؟ میریم از همون سر والف همه رو یه دور صفر میکنیم. یه دور یا شاید هم 2 دور. الان این 2 دور نیاز داره. 1 2 1 2 1 2. دوستان من اینو میتونستم 5 دور هم صفر کنم ولی خب آهسته و آروم پیش برید خیلی بهتره. دوباره رسید به والف، دوباره 2 تا اونایی که شلن سعی میکنه برسیم بهش. الان این دیگه زیادی صفر شده ولی خب همونطور که اینا شله. اونایی که زیادی صفر شدن رو یه ذره نگهش می‌داریم. دقت کرده باشید دوستان چه تاب خیلی خیلی کمی داره. الان می‌ریزمش داخل دستگاه تابگیری کامل ببینید. خب دوستان همونطور که دارید اینجا می‌بینید این طوقه هم داره کله میزنه و همین که تاب داره
ولی خب از اونجایی که دیگه خودتون دقت کردید دیگه همه سیمپرا رو با هم دیگه نصب کردیم و با هم دیگه سفتش هم کردیم، کمترین تاپ و کمترین کله رو داره که خیلی راحت اینجا میتونید بگیرید. این دستگاه تاپگیری یکی از چیپ ترین و قدیمی ترین دستگاه تاپگیری که همه جا پیدا میشه. اگر هم دستگاه تاپگیری ندید به هیچ عنوان نگران نباشید. توقه دوچرخه رو ببندید روی دو شاخ دوچرختون و روی اونجا انگشتتون رو بذارید و آروم آروم تاپگیریش کنید، هیچ کاری نداره. ولی من اینجا اگر دارم از این دستگاه استفاده میکنم به خاطر اینکه شما واضح تر ببینید که الان من دارم چیکار میکنم. من الان این پیچ رو میچرخونم، دقت کنید اینجا داره مماس میشه با پیچ من و یه سری جاها داره فاصله پیدا میکنه. خب اونم به خاطر اینکه خیلی از سیمپرها هنوز شله. شروع میکنیم آروم آروم سیمپرهای شل رو صفر کردن. تمامی سیمپرها رو به یه اندازه شل میذاریم. میچرخونیمش. دقت کنید صدا رو. یه قسمتی از توقه داره اینجا درگیر میشه، یه قسمتی هم نمیشه. دوستان یه مسئله رو باید بهتون بگم همین ابتدا. گاهی اوقات شما با دوچرختون تصادف میکنید یا هر اتفاق دیگه میفته، توقه میکشه به یه سمت. خب شما باید سیمپرهای جهت مخالفش رو سفت کنید و سیمپرهای جهت موافقش رو کمی شل کنید، اون توقه برگرده سر جاش. وقتی شما دارید سیمپرهای جهت موافق رو فرض کنید که الان اتفاق افتاده خدای نکرده و توقه شما داره میگیره به رام یا به حتی دو شاخ لاستیکتون داره میگیره، این اتفاق تو دوچرخه کورسی خیلی زیاد میفته و میچسبه به این سمت. خب شما برای این اتفاق باید سیمپرهای این سمت خودتون رو شل کنید و سیمپرهای روبرویش رو سفت کنید که توقه رو هول بده سر جای خودش. الان اینجا دقت کنید، اینجا دقیقاً از نقطه شروعش علامت میزنید، با دست میگیرید از نقطه شروعش اینجا داره درگیر میشه تا اینجا. تمامی سیمپرهای مقابلش رو همون یکی در میونه رو همه رو صفر میکنه که توقه رو برگردونه سر جاش. اونم یک دور نه بیشتر. خب الان این قسمت هم داره دوباره میگیره به این پیچ، ما باید توقه رو هول بدیم اون سمت. پس چیکار میکنیم؟ سیمپرهای اون سمتی رو صفر میکنیم. دوستان نیم درجه سفتشون کنید. الان من این رو دارم زیادی سفت میکنم به خاطر اینکه سیمپرها زیادی شلن. وقتی می تابتون خیلی کمه دو دور سفتش کنید یعنی وحشتناک تاب برمیداره. در حد نیم دور بعضی ما بچرخون کفایت میکنه. الان دقت کنید اینجا چه تابی داره، چه کله‌ای داره میزنه. اینجا دقیقاً این قسمت داره مماس میشه با انگشت من، توقه داره عقب و جلو حرکت میکنه، اصطلاحاً بیزی شده. دقیقاً از اینجا شروع میشه تا اینجا. ما شروع میکنیم هر دو طرف سیمپرهای این ور رو صفر میکنیم که توقه رو جمع کنه و گرد بشه دوباره. دقت کنید دوستان چقدر کله زدنش کمتر شد، هنوز این قسمت درگیره. هنوز این قسمت درگیره که باید صفر بشه. سعی کنید هر دو طرف رو به یه اندازه صفر کنید. اگر مبنی بر نیم دوره نیم دور، اگر مبنی بر یک دوره یک دور،
چون اگر یک طرف زیادی صفر بشه یک طرف شل، دیگه خودتون میدونید دیگه طوقتون تاب میفته. حالا دستگاه هایی هم هستن مثل تنشن متر که الان متاسفانه من اینجا موجود ندارم که تنش سیمپره رو اندازه میگن و سیمپرت اگه زیادی صفر کنی طوقتو میشکنه. پس فکر نکن که چقدر سفتش دارم میکنم، چقدر من خفنم. نه، این توی تنشه ممکنه که طوقتون رو بشکنه و سیمپرت خود طوق خارج شه. پس صفر کردن یه اندازه‌ای داره. حالا کله زدن درست شد. دقت کنید دوستان، به هیچ شما کله نمیزنه. حالا میریم سراغ تاب. یه تاب مویی ازش میگیریم لذت ببریم. دقیقا اینجا رو سیمپرهای مخالف رو صفر میکنیم. نیم دور، بیشتر نه. جا دیگه به شدت مویه نکنید، یه کوچیک. واقعا میتونم بگم یکی از زیباترین کارها تو دوچرخه تابگیری. خیلی لذت داره، ولی خب به شدت تمرکز باید بکنید. خب دوستان، اینم از تابگیری این طوقه. دقت کرده باشید، من الان براتون بازش میکنم. مسئله که الان اینجا میخوام به شما نشون بدم اینجاست. نگاه کنید دوستان، یک دو تا سوراخ خالی این سمت داریم، ما دو تا سوراخ خالی هم این سمت داریم. دو تاشون رو من روبروی همدیگه علامت زدم. خب سعی کن تا جایی که میشه روبروی همدیگه باشه. الان توپی 36 سوراخ سوار بر دایره و طوقه 32 سوراخ شد و همونطور که دارید می‌بینید توپی و لوازم کاملا ارتقا پیدا کرد. به امید خدا که صاحب این دوچرخه یه سفر خیلی خیلی خوب رو باهاش تجربه کنه. اگر سوالی چیزی هست حتما داخل کامنت بپرسید و تا ویدیوی بعدی بدرود.